کنم به نام ساز تنبورین. ساز تنبورین یکی از ادوات پرکاشنه، یعنی به مجموع این ساز کنگاز، تومبا، کوینتو، جیمبه، تیمبالز، سنچ و اینا پرکاشن میگن، که این هم جزء یکی از اون دست ساز هست. این ساز اشکال مختلفی داره، به شکلهای مختلف، جنسیتهای مختلف، مثلا از جنس چوب، پلاستیک و غیره ساخته میشه. این ساز از یک سری حلقه های فلزی با شیارهایی ساخته شده که این حلقه وقتی به همدیگه اصابت کنه صدا تولید میکنه، و چون دو نقطه سه نقطه از این دو حلقه با هم تماس داره ارتعاش زیادی داره. طریقه گرفتن ساز به این صورت، دست به این حالت روی ساز قرار میگیره، موش میشه، و برای نواختن باید حتما حالت عمود داشته باشه. وقتی به این حالت کج گرفته شه، این حلقه ها روی طرفی که پایینه میفته و اون ارتعاش خودشو دیگه نداره، ولی وقتی این حالتی باشه باعث ارتعاش بیشتری میشه. موقع زدن ما ساز تنبورین رو به دو طرف راست و چپ حرکت میدیم که با سرعتش میتونیم به آهنگمون ریتم حالت افکت تری اضافه کنیم. وقتی بخوایم از ریتم‌های مختلف استفاده کنیم، میتونیم از دست چپ یا دست راستمون هم استفاده کنیم و با ضرب زدن تنبورین به کف دست این حالت رو به ساز بدیم. یکی از روش های دیگه ای که میتونید از این ساز استفاده کنید، در بعضی از قطعات به عنوان مثلا تکمیل کننده یک میزان یا دو میزان از آهنگ به این صورت از ساز استفاده میکنن. این هم یکی از روش های دیگه بود. روش دیگه برای بعضی از قطعات که فقط سر ضربه آهنگ رو میخوایم بزنیم، ساز رو به این صورت قرار میدیم و به روی اون ضربه میزنیم. چون صدای این حالت قطع شده و استیکاتو داره، از این ساز میتونیم استفاده کنیم به این روش. حتما باید ساز به این حالت باشه اگه اینجوری بگیره بزنیم، چون این فلز با هم تماس داره صدای ساز قطع نمیشه و ادامه داره، ولی وقتی اینجوری بگیرین صدا کاملا قطع میشه. معمولا نوازندگان پرکاشن یا درام از این ساز استفاده میکنن. من به دوستم میدم این سازو بزنه و من با تومبا اونو همراهی میکنم.
نوتات آهسته تر میزنم. سرعت این ریتم جوریه که حرکت دستاتون خیلی سریع میشه، برای همین یه بار دیگه خیلی آروم براتون میزنم. بیس اوپن اوپن هیلتون تیلتون اسلاف اوپن ریتم مامبو. ریتم مامبو یه ریتم چهار چهارمه که اینو من باز توی سرعت‌های مختلف براتون میزنم، امیدوارم که بتونی یاد بگیری. Thank you.
سرعت بالاتر براتون میزنم. ضربی که میزنین، ضرب دوم نوت سیاه یک فت دو. این نوت رو میتونیم به نوت چنگ تبدیلش کنیم. چنگ میشه اسلف تیلتو و ریتم اون یک کمی پرتر میشه. تمرین میکنین خودتون سعی کنین یه سری پاساژ تغییر ریتمایی بدین که ریتمتون از یک نواختی خارج بشه. یک سری پاساژ خیلی ساده میدم، اگه خواستین میتونین طبق اون پاساژا بزنین.